این قسمت از غرفه پکیج تصفیه روکار مگاپول سری پرو نصب شده. همونطور که می‌بینی یک پمپ تصفیه آکوا استرانگ 2 اسب توش هستش، فیلتر شنی مگاپول قطر 650 هستش. برای استخراج تا حجم 70 متر مکعب به راحتی میتونیم استفاده کنیم. مبدل گرمایشی 80 کیلووات مگاپول به همراه سیستم گندزدایی بی اسپول اسپانیا، سیستم کلورزن نمکی هستش و پمپ تزریق اسید برای تنظیم pH و همونطور که داریم می‌بینی یک پکیج کامل و جمع و جور به راحتی در هر فضایی که بخوایم میتونیم برای استخراج خودمون اون رو جانمایی بکنیم و استفاده کنیم. این قسمت پکیج تصفیه مگاپول سری ادوانس کار شده، برای تصفیه استخر آمول هستش. یک فیلتر شنی به قطر 500 میلیمتر هستش، پمپ تصفیه 1.5 اسب آکوا استرانگ و مبدل حرارتی. دو تا پورت مکش داریم، یکی از بالانس تانک و دیگری از کف استخر و دو تا ورودی به دیواره‌های استخر داریم به عنوان دهش و به همراه سیکل بک‌واش. اتفاقی که توی این پکیج افتاده، ما اومدیم از آنالایزر کلور و pH استفاده کردیم، یعنی دوزینگ پمپ تزریق اسید و دوزینگ پمپ تزریق کلور. اینجا سنسور ریداکس یا ORP رو داریم، سنسور کلور هستش، اینجا سنسور pH هستش. با توجه به ست پوینتی که برای دستگاه مشخص کردیم، دستگاه داره میزان کلور و pH رو برای ما میسنجه و دقیقاً این دو تا دوزینگ پمپ وظیفه‌شون این هستش که اسید رو برای تنظیم pH و کلور رو برای تنظیم کلور به آب استخر اضافه کنن.